صبح مقبولتان بخیر باشه. ادامه برنامه هست و همچنان مهمان خانه هایتان هستیم. امروز هم هفتم اسد روز ملی بیرق بود و همچنان ما هم ویژه برنامه در نظر گرفته بودیم و مهمانه عزیزی را با خود داشتیم که در ارتباط به روز ملی بیرق صحبت خوبشان را شریک ساخته. و پیشتر هم در ارتباط با مسابقات المپیک توکیو خواستیم که بیشتر بر شما عزیزان معلومات بدیم، گفتیم که همکار عزیز ما احجان سروش با ما میباشن که خوشبختانه رسیدن و همراه ما هستن. بله، و بیشتر در رابطه با مسابقات المپیک 2020 توکیو صحبت هایشون هم داشته باشن که دیروز چه اتفاقات افتاد و قرار است امروز کدام مسابقات برگزار شود. سروش عزیز سلام، صحبت بخیر، بسیار خوش آمدید. خوش آمدید. سلام به شما و سلام به تمام هموطنان عزیزی که بیننده برنامه صبح هستن. آرزو میکنم صبح خوب را خوش را آغاز کرده باشن و ورزشکار باشن. سلامت باشید، تشکر. مطمئنم که همه هموطنان عزیز ما به خصوص کسایی که دیروز نتونستن مکمل تمامی مسابقات را تماشا بکنن منتظر هستن که از خودت خبرهای تازه را بشنون که دیروز چه اتفاقات در مسابقات المپیک 2020 توکیو رخ داد. درست، دیروز زمینی که ما چند مسابقه دیدنی را نشر کردیم، از جمله رقابت بسکتبال بود که رقابت بسکتبال میان ایران و آمریکا بود که از هر نگاهی رقابت دیدنی بود که آمریکا با قدرت تمام رقابت را برد که هنوز هم رسانه های ایران در مورد این مسابقه بحث میکنن و اصلا باور خود سرمربی ایران نمیشه که با اقتدار آمریکا تانسته و شکست بده. 120 به 66 تانست ایران ببره. پس از مراقبت فوتبال جذاب دیدنی بین آرژانتین و اسپانیا را نشر کردیم که دیدار با نتیجه 1-1 مساوی شد و در گروه سی مسابقات تیم ملی زیر 23 سال اسپانیا با تساوی که کسب کرد 5 امتیازی شد رفت به دور بعد مسابقات و تیم مصر هم که آخر جدول بود با شکست دادن استرالیا که با نتیجه 2-0 شکست داد رفت به عنوان تیم دوم جدول به دور بعد مسابقات که مسابقه دیدنی و جذاب بود و حساس ترین رقابت گروه بود که ما تقدیم کردیم و خوشبختانه تا پایان بیننده ما از طریق شبکه آریانا دیدن. جدا از اون موضوع مدال ها بود که دیروز تیم ملی آمریکا برای اولین بار تیم ملی 3x3 بسکتبال آمریکا بخش بانوانش برای اولین بار در این رشته تانستن مدال طلای المپیک بگیرن. در رشته ژیمناستیک هم یک از ژاپنی ها تانست که در بخش ژیمناستیک هنری مدال طلای ژاپن افزایش بده که ژاپن به امید این آمد صدر جدول. در رشته شنا هم چند تغییری آمد که از جمله یک از ورزشکاران تانست که تا رکورد مایکل فلپس را در رشته پروانه یا بترفلای فکر کنم 400 متر بود یا 100 متر بود شکست که او رقابت را مایکل فلپس در رکورد 1 دقیقه و 52 ثانیه و 3 ثانیه تایی کرده بود، 3 ثانیه تایی کرده بود، اما این ورزشکار او رقابت را امی فاصله را در 1 دقیقه و 51 ثانیه و 25 ثانیه تایی کرد، یعنی رکورد اسطوره رقابت های شنا را شکست و به همین دلیل حالا بهترین رکورد است. حالا ژاپنی ها در صدر فهرست است، طلاهای بیشتر گرفته و چین دوم است، آمریکا برای ردیف سوم رفته. آها خیلی خوب، این آمار دیگه هر روز در حال تغییر کاملا. در حالی که کاملا. روز گذشته دیروز خودت که آمده بودی در برنامه متفاوت بود، فکر کنم که چین در صدر جدول قرار داشت و پس از او هم کشورهای دیگه ولی امروز ژاپن در صدر جدول قرار گرفته. بله دیگه. خب امروز چه گپ هست در رقابت ها، در چه تایم ها رقابت ها صورت گرفت؟ بله امروز از ساعت 9 رقابت های ما نشر زنده ما آغاز میشه که رقابت ها از رشته بدمنتون شروع خواهد کردیم. بدمنتون هم رقابت‌های دیدنی است. اگر بخصوص دبل باشه، چرا که در سه بخش برگزار میشه. انفرادی است، دو نفر است و دو نفر میکس است که بخش آقایان و بانوان میشه. امروز ما 1 ساعت 2 مسابقات داریم ولی جالب است که پس از ساعت 10 ما بر 2 ساعت تا ساعت 12 رقابت سایلینگ نش میگن، قایقرانی بادبانی دختران است. جالب. که دیدنی است مسابقات رو هم تماشا بکنن، خیلی دیدنی خواهد بود. واقعا یگان ورزش خیلی دیدنی است، خیلی هیجانی است و خوشایند است که ببینی، حتی طفلان میبینن برشان خوشایند. دقیقاً. خب روی جان کشورهای مختلف در این مسابقات طبعاً که حضور دارن اشتراک کردن و رقابت‌های مختلف را سپری می‌کنن. حالا سروش عزیز بر ما در رابطه با ورزشکارای ما در افغانستان معلومات بدین که خب بالاخره چه کارهایی را کردن. ورزشکارای ما در رقابت‌های المپیکی ما چندین ورزشکار داشتیم، اینا بینندگان باید بدانن. در رشته المپیکی ما تقریبا چند ورزشکاری که رفته بود، 5 ورزشکار مشخصا به نام افغانستان رفته بود، چند ورزشکار ما در بخش دیگری از رشته های مختلف داشتیم که اونا در ترکیب تیم پناهجویان رفته بود. نگارش این کسی بود که جودوکار خیلی برتر افغانستان است که در روسیه زندگی میکنه، اما اونجا دوره تحصیلی خود سپری میکنه، او به عنوان ورزشکار جودو رفته بود به المپیک، وایلد کارت داشت، اونا هم به عنوان اساس کارت رفته بودن. چون هیچ ورزشکار از افغانستان متاسفانه امسال به اساس کارت نرفتن. در رشته بایسکل رانی معصومه علیزاده کسی بود که در فرانسه زندگی میکنه و از جمله بهترین های بایسکل رانی افغانستان بود که به دلیل بایسکل رانی خوبش با فامیلش مکمل به فرانسه منتقل شد.
چند سال پیش و به همین دلیل حالا در فرانسه زندگی میکنه و کسی است که یک از جمله امیدهایی است که در آینده میتونه حتی در رقابت های تور دو فرانس با اسکل رانی مهم جهان هست در فرانسه برگزار میشه در او شرکت بکنه. متاسفانه دیروز برابر حریفایی که خب المپیک فرق میکنه با توجه به سطحی که داره در اونجا نفر 25 شد، در میان 25 چهره 25 شد و حذف شد. ما فردا آخر اول شد دیگه. ما فردا دو رقابت از میلی پوشان افغانستان داریم که در از طرف افغانستان شرکت میکنه که فهیم انوری است در بخش 50 متر شرکت میکنه در شنا و در بخش اتلتیک هم کیمیا یوسفی رقابت خواهد کرد. تاریخ 31 روز شنبه میشه هم یک رقابت داریم از اتلتیکارهای افغانستان که یک آخر رقابت میکنه. حتی چرا همیشه در آخر قرار داریم ما افغانا؟ 25 باشه 25 ما هستیم 27. یک موضوع رو من اشاره کنم رویا جان، به دلیل عزیز که در تمامی رقابت هایی که ما شرکت میکنیم ببینین کشورهای مختلف سرمایه گذاری میکنن. شما مثلا زیاد دور نرویم، کشورهای همسایه ما مثل ایران، تاجیکستان، ازبکستان، اینا سرمایه گذاری میکنن به ورزشکار. ورزشکار کاملا فوکس روی همین ورزش خود است، دیگه کار نداره. من تمام رقابت هایی که دنبال میکردم آمار که از ورزشکارا میمه، هر ورزشکار باید بشناسم معرفی کنم که چی کار است. تمامی ورزشکارای منطقی را که من معرفی میکردم کلشون هم محصل بود هم در کنارش ورزشکار. ورزش بیشتر از سن 7 سالگی یا 4 سالگی شروع کرد. اونا باز که اصلا هزینه سنگین میکنه. ما در افغانستان 1000 افغانی مارش میتیم که 3 ماه بعد پرداخت میشون برسه در اختیارش نرسه. پس ورزشکار تمام هم و غم خانواده در فکرش هست. او کرمچ از کجا کنه؟ لباس ورزشی از کجا کنه؟ جریان تمرین خود پولش از کجا پرداخت کنه؟ چون ما اینجا برای میلی پوشا هیچ چیز نداریم. پس انتظار المپیک را نداشته باشیم نگه. و به این دلیل باید المپیک افغانستان اولویت بندی کنه. و رشته‌ها را شناسایی بکنه که رشته‌های بومی کدام نتیجه می‌دهد که ما او ورزشکارای خود بفرستیم. امسال اولویت بندی شده ما در حد که انتظار بود نداریم. خب سروش جان، چقدر خودت پیشبین هستی و مثبت نگر هستی در مورد مسابقات آینده که دو ورزشکار افغان ما قرار است روز شنبه پیش ببرن رقابت بکنن؟ فکر می‌کنی به مرحله بعدی راه پیدا بکنن یا اینکه بازم بشه؟ حالا ما روز اولی که ما در برنامه اومدم روز فکر کنم دوشنبه بود با رویا جان بودم، من پیش بینی خود امروز روز کردم. سخت است واقعا. بهترین های شنا وقت حضور پیدا میکنه، ما حوض های کابل را با حوض های خارج برابر نکنیم دیگه. اونا شاید تمرین سه تایمه داشته باشن. ورزشکار افغانستان فهیم انوری باز هم آفرینش، المپیک برش در نظر گرفت، یک دوره 6 ماهه سپری کرد، 6-7 ماه از خانواده دور بود، رفت روسیه، در کازان روسیه تمرین کرد، یک مسابقه در کرواسیه داشت سپری کرد، حالا مستقیم رفته به ژاپن. انتظار داریم ازش که یک شگفتی بیافرین، اما باز هم ما کم باورمند هستم، اما جایگاه شاید بگیریم انشالله دیگه. امید به خدا تا که همه ورزشکارای افغان ما بتونن دستاورد داشته باشن، حداقل به مرحله بعدی راه پیدا کنن. و واقعا به گفته شما احد جان سخت است که ما بیایم پیش بینی کنیم و نظر بدیم و بگوییم که حتما ما میبریم، اما بازم آفرینشون به همی که اگر امکانات کم بوده، اگر معاش ناچیزی واقعا میگیرن، اگر اصلا حمایتی نبوده، بازم در اونجا حضور پیدا کردن و میرن و میرزمن و رقابت میکنن و نشون میخوایم بتن که ما افغانام داریم ورزشکارانی که واقعا لیاقت از زیره داشتن که با مسابقات مثل فرزاد منصوری که واقعا لیاقت شد، یعنی شاید من پست خودش که خواندم واقعا از ریختم به هم. یعنی ببینید یک ثانیه او هم اخطار بگیره و هیچ کس هم اعتراض نکنه. مشکل فنی، مشکل از تیم تکنیکی که رفته بود نه از خود اعتراض نکرد. یعنی ما هیچ انتظار این نمیتونیم واقعا حق خود ما را بخوایم و تا امروز هم حق ما خورده شده. خب پس نیاز داره که ما به آموزش فراگیری تمرین بیشتر نیاز داریم. اگه برنده میشد چه مدالی را میگرفت؟ من باورمند بودم اگر فرزاد منصوری اون مرحله خودم میبرد میرفت با ورزشکار بعدی که روبرو میشد، قطعا ما به نیمه نهایی میرسیدیم. و این ورزشکار مقدونیه که حریف فرزاد منصوری را برد با نتیجه 13-9 بود یا 13-7 بود، ما قطعا اگر میباختیم خوب بد نمیباختیم به این شکلی که این ورزشکار باخت. ولی فرزاد منصوری حقش بود تا برنز حداقل بیه و باورمند بودیم که میامد، چرا که شما در هر مرحله باید 4 رقابت ببرین که به مدال طلا برسین در تکواندو. ولی اینا وقت رقابت های خود تایید کردن آمدن تا مرحله اول، در مرحله اول انتظار میرفت که حریفش برات اومد. تشکر بسیار زیاد سروش عزیز از حضور در برنامه. انشالله که بیننده عزیز ما منتظر می باشن و امروز هم از شبکه جهانی آریانا به گونه زنده این رقابت ها را تماشا خواهد کردن. وقت و لحظات بخیر به تمام هموطنان عزیزم. آرزومند هستم. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما. بازم روز ملی بیرق به تمام هموطنان عزیزم مبارک باشه. ما هم اوقات خوب و خوش بر همتان میخوایم تا فردا، البته روز شنبه که باز شما عزیزا خواد بودیم. وقت و لحظات خوب و خوش برتان میخوایم. رخصتی خوب داشته باشین. خدا نگهدار. خدا نگهدارتان.
سپاسگزار هستم از اینکه بیننده برنامه های ما هستید. اگر می خواهید برنامه قبلی ما را ببینید، اینجا را کلیک نمایید. اگر می خواهید برنامه بعدی ما را ببینید، اینجا را کلیک نمایید. و اگر می خواهید به چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید، پس اینجا را کلیک نمایید.